در این قسمت قراره نگاهی داشته باشیم به موضوع آزار، اذیت و تبعیض در محیط کار. آزار و اذیت و تبعیض مجموعه رفتارهایی هستند که یک محیط کاری ناامن و مخربی رو ایجاد میکنه که بر دیگران اثر منفی میذاره و نه تنها عملکرد فرد رو بلکه عملکرد سازمان رو هم میتونه تحت شعاع قرار بده. این آزار میتونه به صورت کلامی یا فیزیکی باشه یا به صورت دیجیتال و فرهنگی و نکته خیلی مهم که وجود داره، کلیدواژه اصلی این هستش که کی میتونیم تشخیص بدیم؟ اون موقعی که این رفتار تکرار شونده و با شدت اتفاق افتاده باشه. آزار جنسی، تهدیدهای روانی، تبعیض یا قلدری میتونه حتی در قالب شوخی یا رفتارهای خیلی کوچیک و ناچیز هم وجود داشته باشه. صرفاً نوشتن یک سیاست مبارزه با آزار و اذیت و تبعیض به تنهایی کمک کننده نیست، بلکه از نظر فرهنگی هم زیرساخت‌هاش باید آماده شده باشه. امیدوارم حالا این صحبت‌ها و گفتگوی ما بازخورد مثبتی داشته باشه و تلنگری باشه که روی این موضوعات توجه بیشتری داشته باشن شرکت‌های ایرانی. مهمان این قسمت پادکست منسان خانم فرزانه شاملوه. فرزانه جان در حال حاضر معاون منابع انسانی شرکت دنون لبنی پارس هستند. دنون یک شرکت پیشرو بین‌المللی تو حوزه مواد غذایی و آشامیدنیه که محصولاتش توی بیش از 120 کشور دنیا وجود داره. شرکت دنون توی 4 حوزه فعالیت میکنه: محصولات لبنی و گیاهی، آبها، محصولات تخصصی کودکان و بزرگسالان و تغذیه پزشکی. خانم فرزانه شاملو بیش از 18 سال سابقه کار در حوزه منابع انسانی دارن که عمدتاً در صنایع کالاهای تند مصرف یا FMCG و نفت و گازه. ایشون مسیر حرفه‌ایش رو از سال 1385 در شرکت پارس و شل شروع کردن و بعدش هم در شرکت‌های بین‌المللی دیگه‌ای مثل BAT، CNPC، سافولا و بلروزانه تجربیات ارزشمندی کسب کردند و از سال 1398 تا الان هم در شرکت دنون مشغول هستند. یه نکته که برای خودم جالب بود، در جلسه‌ای که خارج از ضبط این قسمت داشتیم، ایشون خیلی قدرشناسانه از آدمای اسمی بردن که در مسیر حرفه‌ایشون تأثیر داشتن. کلا به نظرم این کار قشنگیه و منم سعی میکنم منتقلش کنم. فرزانه جان تعریف میکرد که کار کردن تو سافولا براشون یه نقطه عطف بود. اونجا به کمک منتورش آقای ادم گوردن هوپفل تونسته بین دانش آکادمیک و عملیات HR که توی کف سازمان اتفاق میفته پل بزنه. بعدش توی شرکت بل از مدیرش خانم شیرین رایگا یاد میکردن که چطور بهش اعتماد کرده و تجربه کار منطقه‌ای که شامل ترکیه و آسیای میانه میشه رو بهشون داده و با فرصت‌ها و اختیار عملی که بهشون داده عملاً مثل یه دوره آماده سازی فشرده بوده برای موقعیت معاونی که الان دارن و در نهایت از خانم شکوه آشوری اسپردن که بهشون اعتماد کردن تا معاون منابع انسانی دنون لبنی پارس در ایران بشن. اونم زمانی که هنوز این عنوان رو در رزومه‌شون نداشتن. یه نکته جالب دیگه پیش زمینه خانم فرزانه شاملوه. لیسانسشون مددکاری اجتماعیه و فوق لیسانس رو در دانشگاه شهید بهشتی در آموزش و بهسازی منابع انسانی خوندن. در صحبتی که با هم داشتیم تعریف می‌کردن همین پیش زمینه مددکاری اجتماعی باعث شده رسالت حرفه‌ایش رو در منابع انسانی پیدا کنه. اینکه مثل یه تسهیلگر یا کاتالیزور باشه و کمک کنن آدم‌ها از اون پتانسیل بالقوه‌شون برسن به اون چیزی که واقعاً میتونن باشن. ما تو این اپیزود به بهانه یکی از آیین‌نامه‌های مهم و به نظرم خیلی کلیدی شرکت دنون، یعنی آیین‌نامه ضد آزار، اذیت و تبعیض با هم گفتگو کردیم. هدف این گفتگو ساختن یه محیط کار فراگیره که در اون با همه با کرامت و احترام رفتار بشه. مثل همیشه لینکدین مهمان رو در توضیحات پادکست میذارم. با این توضیحات بریم سراغ گفتگو. سلام، آرشام نوید هستم و شما دارید به 36مین قسمت پادکست منسان گوش میدید. این پادکست رو من به کمک حدیث اسماعیلی میسازم و این قسمت داره در آبان ماه 1404 منتشر میشه. ما در منسان باور داریم سرمایه اصلی ایران نفت و گاز نیست، آدما هستن. برای همین اینجاییم تا با هم مدیریت منابع انسانی مدرن یاد بگیریم. از گفتگو با کاربلدها تا روایت منابع معتبر.
با همین دید بریم سراغ این قسمت. سلام فرزانه جان، خیلی خوش اومدی به پادکست منسان. سلام آرشام عزیز، ممنونم از اینکه منو دعوت کردی. خیلی خوشحالم که امروز میزبان شما هستم که درباره یک موضوع مهم ولی کمتر بررسی شده در محیط کار ایران صحبت کنیم. در این قسمت قرار نگاهی داشته باشیم به موضوع آزار، اذیت و تبعیض در محیط کار، یا به انگلیسی میشه harassment یا discrimination. متاسفانه در برخی از شرکت‌های ایرانی این موضوع خیلی بهش پرداخته نشده و جای کار بیشتری داره و آموزش‌های رسمی کمتری هم ما می‌بینیم درباره این موضوع. حتی حالا خود منی که منابع انسانی خوندم یا خیلی از کارشناسای منابع انسانی و مدیرهای منابع انسانی این مفاهیم براشون مبهمه. از طرف دیگه توی شرکت‌های بین‌المللی مثل دنون این موضوع خیلی جدی‌تر گرفته میشه. حتی من میدونم که آموزش‌های سالانه‌ای دارید که همه کارکنان باید توی این آموزش‌ها درباره این موضوع شرکت کنن. برای همین ما اینجاییم که از امروز از تجربه شما درباره این موضوع یاد بگیریم و بتونیم تصویر بهتری درباره آزار و تبعیض در محیط کار برای حالا کسی که یه صاحب کسب و کاری، مدیری یا فعال منابع انسانی شکل بدیم و حالا کمک کنیم در حد خودمون که محیط کار امن‌تر و محترمانه تری در شرکت‌های ایرانی و در محیط کار ایرانی بسازیم. قبل از شروع گفتگو من به 2 نکته اشاره کنم. نکته اول اینه که در این گفتگو ما از آیین‌نامه ضد آزار و تبعیض شرکت دنون به عنوان یک چارچوب آموزشی میخوایم استفاده کنیم، یا به انگلیسی آنتی هراسمنت و دیسکریمینیشن، که لینکش رو هم من در توضیحات پادکست میذارم، حتما مخاطبا اگه دوست داشتن برن ببینن. اما موضوعی که مهمه اینه که مثال‌هایی و سناریوهایی که تو این گفتگو گفته میشه سناریوهای واقعی نیست و مربوط به شرکت دنون نیست. ما از فرزانه جان خواستیم که صرفاً یک سری مثال‌ها و سناریوهای آموزشی برای درک بهتر این موضوع ارائه کنن. نکته دوم، دامنه گفتگوی امروز ما در سطح سازمانه و مدیریتیه، حقوقی نیست. اینجا ما درباره قوانین ایران صحبت نمی کنیم، چون طبیعتاً فرهنگ و قوانین هر کشور جزئیات متفاوتی داره. هدف ما از این گفتگو اینه که با تجربه ها و استانداردهای بین المللی در منابع انسانی آشنا بشیم. من خواستم این 2 مقدمه رو بگم، این 2 نکته رو بگم که بریم سراغ گفتگو. فرضاً اگه موافق باشین حالا بحث رو با تعریف آزار و اذیت در محیط کار یا به انگلیسی هراسمنت شروع کنیم. در آیین‌نامه دنون آزار و اذیت اینجوری تعریف شده، من حالا از رو بخونم: هر رفتاری که موجب خدشه‌دار شدن کرامت فرد یا ایجاد محیط کاری نامطلوب، تحقیرآمیز یا خصمانه شود. یه خورده برای ما این توضیح رو بازتر می‌کنید؟ این تعریف چه مفهومی داره و شامل چه رفتارهایی میشه؟ بسیار خوب. در واقع آزار و اذیت در محیط کار شامل رفتارهایی هست که احساس ناامنی، ناراحتی یا تحقیر رو برای فرد مقابل ایجاد بکنه. چیزی که مهمه این هستش که تأثیر رفتار رو بر دیگران ببینیم، نه صرفاً نیت شخصی که ممکنه وجود داشته باشه. حتی رفتارهایی که از روی شوخی یا بدون قصد بد هم انجام بشن، اگر باعث ایجاد محیط نامطلوب یا حس نامطلوب بشن، میتونه مصداق آزار داشته باشه. این رفتارها میتونن به اشکال مختلفی بروز پیدا بکنن، از جمله کلامی مثل سخنان توهین‌آمیز، تمسخر یا شوخی‌های نامناسب. رفتاری ممکنه باشن مثل اقداماتی که باعث ناراحتی یا احساس تجاوز به حریم شخصی فرد بشه. میتونه به صورت بصری یا دیجیتال باشه، مثل نمایش تصاویر یا ارسال پیام‌های نامناسب. هدف از این تعریف ایجاد یک چارچوب مشترک هستش برای احترام و حرفه‌ای بودن در محیط کار. این چارچوب به افراد کمک میکنه تا با اطمینان درباره تجربه‌های ناخوشایندشون صحبت بکنن و بدونن چه رفتاری در محیط کاری، حتی اگر از نظر فردی کم اهمیت باشه، میتونه بر دیگران تاثیر منفی بگذاره. خیلی ممنون از توضیحاتتون. حالا من آیین‌نامه دنون که میخوندم برام خیلی جالب بود که
دسته‌بندی‌های مختلفی داشت راجع به این موضوع. اگه موافق باشید یکی یکی بریم راجع به این دسته‌بندی‌ها صحبت کنیم و سعی کنیم مصداق‌های رفتاری بیشتری بگیم و اینکه حالا مدیرها چی کار میتونن بکنن که وقتی با این رفتارها مواجه شدن چه کارهایی میتونن بکنن. اگر موافق باشیم بریم سراغ اولین موضوع که موضوع حساسی هم هست، آزار جنسی در محیط کار. طبق آیین‌نامه دنون این نوع آزار میتونه شامل رفتارها یا گفتارهایی با بار جنسی باشه که فرد مقابل رو ناراحت، تحقیر یا تهدید میکنه. میشه برای ما توضیح بدین که این رفتارها چه مصداقهایی دارن و مدیرها چطوری میتونن اون رو شناسایی کنن و قبل از اینکه بحرانی ایجاد بشه به طور مناسبی باهاش برخورد کنن؟ آشام جان، همونطور که خودت اشاره کردی، آزار جنسی یکی از انواع آزارهای بسیار حساس در محیط کار هستش که معمولاً شامل رفتارها، صحبتها یا اشاراتی با محتوای جنسی که باعث ناراحتی، تحقیر یا تهدید طرف مقابل میشه. بنابراین اگه اجازه بدی من از روی متن خود دستورالعمل و سیاست بخونم برای شما حتما. و نگاه بکنیم ببینیم که چه مثالهایی رو میتونیم در این دسته‌بندی قرار بدیم. مطرح کردن شوخی‌های جنسی یا محتوای نامناسب در محیط کار، ارسال پیام‌های شخصی با محتوای نامطلوب یا مزاحمت دیجیتال، هر گونه سوء استفاده از موقعیت قدرت یا نفوذ شغلی برای فشار آوردن به کارکنان. در آیین‌نامه دنون و آموزش‌های منابع انسانی به کارکنان گفته میشه که در صورت مشاهده چنین رفتارهایی میتونن با مدیر مستقیمشون، معاونت منابع انسانی یا کمیته انطباق که به انگلیسی میشه نان کامپلاینس تیم موضوع رو مطرح بکنن. این تیم کمیته انطباق مسئولیتش این هست که مطمئن بشه رفتارها و برخوردها با دستورالعمل‌ها و سیاست‌های دنون همراستا هستن. بنابراین در صورت نیاز اگر لازم باشه فرد میتونه حتی گزارشش رو به صورت محرمانه یا ناشناس از طریق خط اخلاقی در شرکت ثبت بکنه. نکته مهمی که وجود داره این هستش که حمایت از گزارش دهنده و رسیدگی به موضوع باید همواره اتفاق بیفته تا حس امنیت و اعتماد در کارکنان حفظ بشه. این چارچوب به مدیرا کمک میکنه که رفتارهای نامطلوب رو سریعاً شناسایی بکنن، باهاش برخورد بکنن قبل از اینکه بخواد شرایط رو به یک وضعیت بحرانی تبدیل کرده باشه. در پاسخ به سوال شما برای اینکه مدیران چطوری میتونن شناسایی بکنن و یا از ایجاد بحران جلوگیری بکنن، در آموزش‌هایی که به کارکنان و به مدیران داده میشه اعلام میشه که از چه طریقی گزارش رو میتونن ارسال کرده باشن که در ادامه بهش میرسیم اگر که اشکالی نداشته باشه و در تمام شرایط این یک وضعیت مشترک هست. در چارچوب آموزش‌ها و در چارچوب مسیرهای مشخص شده اقدامشون رو انجام بدن و پس از اون تیم مستقل رسیدگی کننده به موضوع رسیدگی میکنه. اگر اقدام اصلاحی لازم باشه یا اقدام انضباطی به فراخورش این اقدامات رو انجام خواهد داد. بسیار عالی، ممنون از توضیحاتتون. اگه موافق باشید حالا ما می‌خوایم یه مروری سریع به همه دسته‌بندی‌ها داشته باشیم. بریم سراغ دسته‌بندی به اسم آزار فیزیکی و خشونت در محیط کار. برخی مصداقاش که واضحن، مثلا درگیری یا برخورد فیزیکی آشکار. اما آیین‌نامه دنون چیزی که جالب بود برای من به رفتارهایی مثل تهدید، ارعاب یا تماس بدنی ناخواسته اشاره کرده. میتونید این دسته‌بندی رو هم بیشتر مصداقی برای ما توضیح بدید و اینکه مدیران دوباره چطور میتونن اون رو شناسایی و مدیریت کنن؟ همونطور که به خوبی اشاره کردی، آزار فیزیکی یا خشونت در محیط کار محدود به درگیری‌های آشکار نیستش. حتی رفتارهای ظریف‌تر مثل رفتارهای فیزیکی یا نزدیک شدن بیش از حد به حریم شخصی همکاران، پرخاشگری یا رفتارهایی که باعث تهدید یا ارعاب بشن هم میتونن بر محیط کار اثر منفی بذارن. در مواجهه با چنین رفتارهایی مهمه که فرد به احساس خودش یا تکرار یا شدت رفتار توجه بکنه. آیین‌نامه و آموزش‌های منابع انسانی به مدیران و کارکنان توصیه میکنه که این موارد رو بشناسن، به سرعت باهاش برخورد بکنن بدون اینکه نیاز باشه این رفتارها به شکل فیزیکی یا به شکل آشکار تبدیل بشن. هدفی که
از تعریف این چارچوب وجود داره ایجاد محیط امن و محترمانه است به نحوی که کارکنان بدون ترس از تعرض یا تهدید وظایفشون رو انجام بدن و اعتمادشون به فضای کاری حفظ بشه. شما توی صحبتاتون به این نکته اشاره کردین، یه عبارتی به کار بردین، این که شدت و تکرار در احساسات. یه خورده اینو باز میکنید، یعنی چی؟ در آموزشی که به کارکنان و مدیران داده میشه این هستش که برای تشخیص رفتار آزاردهنده یا تبعیض‌آمیز به این نکته توجه کنن که اگر رفتار تکرار شونده و با شدت هست میتونه در دسته‌بندی آزار قرار بگیره. هرچند که لازم هست بلافاصله وقتی این رفتار دیده میشه حتی اگر تکرار شونده نباشه تذکرات لازم داده بشه. ممنون بابت توضیحاتتون. اگه موافق باشین تعریف دسته‌بندی ها رو جلو ببریم و بریم سراغ تعریف یه دسته‌بندی دیگه. حالا توی آیین‌نامه به تبعیض یا دیسکریمینیشن در محیط کار اشاره شده. مثال‌های رایجش هم فکر کنم تبعیض بر اساس جنسیت، تبعیض بر اساس سن، قومیت، مذهب. میتونید مصادیق این تبعیض‌ها رو هم برای ما در محیط کار بیشتر توضیح بدید و اینکه مدیرا چطور میتونن یه فرهنگی رو بسازن که تبعیض‌آمیز نباشه و محترمانه باشه. تبعیض در محیط کار زمانی اتفاق میفته که رفتارها یا تصمیمات باعث بشن برخی از افراد از فرصت‌ها یا احترام برابر محروم بشن، فارغ از اینکه این قصد آگاهانه باشه یا ناآگاهانه. این رفتارها میتونه شامل این باشه که شوخی یا اشاره مکرر به ویژگی‌های فردی مثل لهجه، سن یا جنسیت بشه. استفاده از کلیشه‌های جنسیتی یا فرهنگی به صورتی که برخی از افراد کمتر ارزشمند دیده بشن. تخصیص ناعادلانه وظایف، فرصت‌ها یا منابع. اینا میتونه مصداق‌هایی از یک رفتار تبعیض‌آمیز باشه. برای مدیران مهم هستش که فرهنگ احترام و برابری رو در تیم خودشون تقویت کرده باشن. این کار از طریق آموزش مستمر، گفتگوی بازخورد صادقانه و ایجاد محیطی اتفاق میفته که در اون تفاوت‌ها به عنوان یک مزیت و منبع نوآوری دیده بشن. باید به افراد آموزش داده بشه که فضای امن گفتگو رو ایجاد بکنن، سیاست‌های تشویق و تنبیه متناسب با این موضوع طراحی بشه و مدیران یاد بگیرن و تشویق بشن که الگوهای سازنده رفتارهای فراگیر باشن. وقتی سازمان برای متنوع بودن و فراگیر بودن آماده بشه، توانمندی‌ها و شایستگی‌های افراد محل رقابت میشه، نه تفاوت افراد. به عبارتی ایجاد یک محیط کاری فراگیر محترمانه نیازمند آگاهی، شفافیت، پیگیری رفتارهای نادرست به صورت محترمانه است تا هر فردی بتونه احساس ارزشمندی و تعلق بکنه و از فرصتهای برابر بهره مند بشه. خیلی عالی بود. محیط فراگیر رو میشه بیشتر توضیح بدید؟ محیط فراگیر یعنی چی؟ در انگلیسی کلمه inclusive diversity وجود داره که ترجمهش میکنیم تحت عنوان تنوع فراگیر. یعنی شرکتی داشته باشیم که در اون پرسنل از فرهنگ‌های متنوع، قومیت‌های متنوع، به بازه سنی متفاوت و جنسیت متفاوت بتونن گرد همدیگه بیان و در عین تفاوت‌هایی که با همدیگه دارن حول یک ارزش سازمانی مشترک قدم بذارن و کمک بکنه که پتانسیل‌ها و استعدادهاشون متبلور بشن و محیط نوآورانه و خلاقی رو برای رسیدن به هدف ایجاد بکنه. خیلی عالی بود. حالا محیط فراگیر هم خیلی موضوع جالبی، امیدوارم بتونیم ما تو قسمت‌های بعدی پادکست بهش بپردازیم. اون هم به نظرم جزو موضوعاتی که توی ایران کمتر بهش پرداخته شده. مثلا الان یه چیزی بود که تو مصداق‌هایی که گفتیم، من یه چیزی بود که راجع به اصلا فکر نکرده بودم و یاد گرفتم، این که تبعیض میتونه توی تقسیم کار هم اتفاق بیفته. میشه اینو یه خورده برامون باز کنید؟ یعنی چی؟ چطوری میشه؟ ببینید، در محیط کار متنوع یا فراگیر این تفاوت‌های آدم‌ها نیست که کار رو بهشون واگذار میکنه، بلکه توانمندی‌ها و شایستگی‌های اونهاست که بهشون فرصت کار کردن رو و رشد رو میده. بنابراین فارغ از تفاوت‌هاشون میتونن فرصت برابری برای دریافت یک کار، رشد
و در نهایت احساس به خوبی انجام دادن یک کار رو تجربه بکنه. حامی این قسمت پادکست منسان مدیران مدیاست. مدیران مدیا تیمیه که سالهاست داره روی روش‌های جدید و خلاقانه برای توسعه مدیران و یادگیری سازمانی کار میکنه. احتمالاً اسم FBL یا همون آموزش مبتنی بر فیلم رو از اونا شنیدید. اونا همیشه تلاش کردن که یادگیری توی سازمان‌ها فقط یه دوره خشک و خسته کننده نباشه، بلکه یه تجربه موندگار و اثربخش بشه. حالا مدیران مدیا یه قدم جلوتر رفته و وارد دنیای متاورس سازمانی شده. راستش رو بخواید من این شانس رو داشتم که پلتفرم متاورس سازمانی اونها یعنی ایکس روم رو خودم تجربه کنم و باید بگم تجربه فوق‌العاده‌ایه. مثلا یه سناریو که من امتحان کردم این بود که باید با یه جرثقیل یه دیگه مضاف رو جابجا می‌کردم. من واقعا پشت اون جرثقیل توی محیط متاورس نشسته بودم و داشتم با اهرم‌ها ور می‌رفتم که دیگ رو جابجا کنم. البته خدا رو شکر که متاورس بود، وگرنه با اون دست فرمون من فکر کنم یه ضرر هنگفتی به شرکت می‌زدم. یه سناریوی دیگه هم مربوط به HSE بود. بعد میرفتم یه ماشین که آتش گرفته بود رو با کپسول آتش نشانی خاموش می‌کردم که خب متاسفانه از اونم خیلی سربلند بیرون نیومدم. اما یه کاری که تونستم بالاخره درست انجام بدم، شرکت توی جلسه در متاورس بود که از پس اون بر اومدم. تیم مدیران مدیا بهم نشون داد که فضای آموزش و ارتباطات آنلاین چقدر در حال تغییره. اما نقطه اوج ماجرا به نظرم قابلیت‌های متاورسه و اینکه چقدر دست ما رو برای خلاقیت باز میذاره. مثلا فکر کنید بحث آنبوردینگ یا همون آشناسازی همکاران جدید. توی اپیزود قبلی راجع به صحبت کردیم و گفتیم چطور شرکت اکسنچر تونست از متاورس برای آشنایی هزاران همکار جدیدش با سازمان یا همون آنبوردینگ استفاده کنه. الان شما هم میتونید این کارو بکنید. جلسات، کلاس‌ها و فعالیتایی که نسخه آنلاین اون مثل گوگل میت و ادوبی کانکت ما رو پشت صفحه دو بعدی مسحور کرده بود، در دنیای متاورس باز تعریف شدن. و نکته مهم در مورد مدیران مدیا اینه که اونها صرفاً سناریوهای آماده رو ارائه نمیدن. خودشون توسعه دهنده هستن و تا امروز سناریوهای اختصاصی مختلفی برای برندها طراحی کردن. این یعنی میتونن سناریوی خاص و منحصر به فرد شرکت شما رو چه برای ایمنی باشه، چه آنبوردینگ، چه یادگیری مهارت‌های فنی پیچیده و چه یادگیری مهارت‌های نرم رو براتون طراحی و پیاده سازی کنن. اطلاعات بیشتر در مورد مدیران مدیا و پلتفرم ایکس روم رو براتون توی کپشن همین اپیزود گذاشتیم. حتما یه سر بزنید و از مشاوره رایگانشون برای تحول دیجیتال در یادگیری سازمانیتون استفاده کنید. ممنون از مدیران مدیا برای حمایت از پادکست منسان. اگه موافق باشیم بریم سراغ دسته‌بندی بعدی آزار و اذیت. و حالا توی آیین‌نامه دنان یک دسته‌بندی داشت که برای خود من تازه بود. یعنی حالا ما درباره آزار و اذیت جنسی شنیده بودیم، راجع به آزار و اذیت فیزیکی شنیده بودیم، ولی آزار روانی یا قلدری رو در محیط کار کمتر شنیده بودم. من اگه میشه این هم یه خورده مصداق‌هاشو باز کنید که چه مصداق‌هایی داره. و راستیتش برای من یه سوال پیش میاد که آیا خب این من ممکنه به یک فردی یه بازخورد صریح بدم و این فرد ناراحت بشه، آیا این ناراحت شدنه جزو مصداق‌های آزار روانی حساب میشه یا نه؟ و این مرزه کجاست؟ این مرزه کجاست که از یه جای دیگه یه بازخورد صریح میشه آزار روانی؟ اینو برام توضیح بدیم ممنون میشم. همونطور که در سوالت پرسیدی، آزار میتونه به صورت روانی یا قلدری کردن هم باشه. در انگلیسی بهش میگن بولی کردن، که زمانی هستش که فردی به طور مکرر و عمدی باعث ایجاد احساس ترس، تحقیر یا آسیب روانی در دیگران بشه. من جمله مصداق‌هایی که میتونیم اشاره بکنیم: مانع تراشی یا محدود کردن دسترسی به منابع یا اطلاعات لازم برای انجام کاره، یا پخش اطلاعات نادرست و شایعاتی که اعتبار فرد رو خدشه‌دار بکنه، واکنش‌های مکرر تحقیرآمیز یا بی‌اعتنایی به نظر افراد. ببینید حتی سبکترین نوع قلدری کردن رو هم نباید نادیده بگیریم. بیاید فرض بکنید به اینکه توی یه جلسه نشستین
و یک نفری میخواد صحبت بکنه، اما نفر دیگه‌ای به صورت مکرر و عمدی مانع از حرف زدنش میشه، توی صحبتش میبره، یا اینکه از جملاتی مثل اینکه چقدر نظراتت عجیب غریبه استفاده میکنه به نحوی که فرد اصلا نتونه نظرش رو ابراز بکنه. این یه نمونه قلدری کردن هستش. تفاوت بازخورد سازنده و حرفه‌ای با آزار روانی اونجایی هستش که شما بازخورد شفاف و حرفه‌ای رو برای بهبود عملکرد فرد بهش میدین که بر مبنای یه سری مشاهدات عینی و شفاف هستش، در حالی که آزار روانی به قصد تحقیر یا ساکت کردن فرد اتفاق میفته. اینجاست که آموزش‌های مدیریتی که داده میشه از طریق منابع انسانی میگه بازخورد رو باید شفاف، محترمانه و عینی ارائه بکنید. سوگیری‌های فردی رو بشناسید، بدونین چیا هستن و ازشون پرهیز بکنید و هر گونه شکایت یا گزارشی که اومد به صورت بی‌طرفانه و محرمانه مورد بررسی قرار بدید. به این ترتیب هستش که محیط کاری امنی ایجاد میشه، جایی که همه افراد بتونن با اعتماد و به دور از ترس از تحقیر یا قلدری کردن به فعالیت خودشون ادامه بدن. اگر درست برداشت کرده باشم این موضوع خیلی ربط داره به حالا امنیت روانشناختی یا سایکولوژیکال سیفتی، این که یه محیطی سعی کنه مدیر، اگه بخواد مدیر در جهت این موضوع اقدام کنه، یه محیطی ایجاد کنه که آدما بتونن راحت حرفشون رو بزنن بدون ترس. درست برداشتم درست بوده یا نه؟ یعنی راهی که مدیر بتونه با جلوگیری کنه از این نوع رفتارها، ایجاد محیطی که امنیت روانشناختی توش بالاست. حالا اگه درست فکر کنم تکمیل کنید حرفمو. به نکته خیلی خوبی اشاره کردی آرشام جان. صرفاً نوشتن یک سیاست مبارزه با آزار و اذیت و تبعیض به تنهایی کمک کننده نیست، بلکه از نظر فرهنگی هم زیرساخت‌هاش باید آماده شده باشه. همونطور که اشاره کردی، ایجاد یک محیطی که افراد بتوانند نظرات خودشون رو بیان بکنن یا انتقادشون رو که میتواند انتقاد سازنده‌ای باشد رو مطرح بکنه. این یکی از مصداق‌های تنوع فراگیر و محیطی هستش که در اون تنوع فراگیر وجود داره. خیلی نکته مهمیه. یه سوال دیگه من بپرسم درباره یکی از مصداق‌هایی که حالا توی بحث آزار روانی یا قلدری یا بولینگ گفتید، این بود که حالا فرد رو از یک سری منابع یا اطلاعات محدودش کنیم. این یعنی چی؟ یه خورده اینو برای ما بازتر میکنید که یعنی اینکه خدای نکرده فرد در موقعیتی قرار داده بشه که به صورت عمدی و با سوء نیت داده ها، اطلاعات یا گزارشات پیشین در اختیارش قرار داده نشه که نتواند کار یا گزارشی که ازش درخواست شده رو به درستی و دقیق انجام بده. بسیار عالی، ممنون از توضیحاتی که تا به اینجا دادید. ما تا اینجا سعی کردیم یه تصویر شفافتری از دسته‌بندی‌های آزار و اذیت و تبعیض داشته باشیم که حالا شنونده‌ها وقتی میشنون بیشتر با این مفاهیم آشنا شده باشن. اگه موافق باشید حالا بریم سراغ عمل. یعنی حالا فرض کنیم که یکی از این رفتارها اتفاق افتاده. در آیین‌نامه دنون چند مسیر مختلف برای گزارش این موارد تعریف شده که از گزارش به مدیر مستقیم گرفته تا منابع انسانی یا یک کانال ناشناس که برای خودم جالب بود، دنون اتیکس لاین. میشه توضیح بدید که این کانال ها چطور کار میکنن؟ بذارید پاسختون رو اینجوری بدم که عدم انطباق‌ها دسته‌بندی‌های مختلفی دارن. میتونه عدم انطباق‌های ایمنی یا عدم انطباق‌های کیفی باشه که مسیر خودش رو برای گزارش‌دهی داره. اما اتیکس لاین یا خط اخلاقی یک مسیر مستقلی هستش که به کارکنان این فرصت رو میده که گزارشات عدم انطباق یا نان کامپلاینسشون رو حتی اگر میخوان به صورت محرمانه و ناشناس به اشتراک بذارن، اگر تصمیم گرفتن که مستقیم با مدیرشون یا با منابع انسانی در موردش صحبت نکنن. این در واقع خط اخلاقی متصل هست به یک شرکت مستقلی که این گزارشات رو دریافت میکنه، دسته‌بندی میکنه و بعد برای فرد مربوطه در سازمان مربوطه ارسال میکنه
و اون وقت هستش که گروه انطباق یا تیم انطباق میاد این گزارش رو بررسی میکنه، مدارک و مستنداتی اگر لازمه، مصاحبه‌ای اگر قراره اتفاق بیفته برای اینکه صحت سنجی بکنه و به فراخور اون اقدام اصلاحی یا اقدام انضباطی لازم رو انجام بده. چیزی که خیلی مهم هستش این هستش که این مسیر کمک میکنه تا حس اعتماد و امنیت در سازمان حفظ بشه. اگر قرار باشه چنین مسیر مستقلی وجود داشته باشه در سازمان، باید زیرساخت‌های فرهنگی و فرآیندیش هم اتفاق افتاده باشه، ایجاد شده باشه، مثل آموزش کارکنان در مورد عدم انطباق‌ها، حقوقشون و مسئولیت‌هایی که دارن، ایجاد فضای امن گفتگو و شفافیت در رسیدگی به همه گزارش‌ها و حمایت از کسی که گزارش رو ارسال کرده. با قرار گرفتن در این فرایند و به درستی انجام دادنش هستش که میتونه اعتماد رو و حس حمایت و محافظت از فرد رو در سازمان در واقع گسترشش بده. ممنون بابت توضیحاتتون، به نکات خیلی خوب اشاره کردین. یه چیزی که به من خیلی جالب بود این که گفتید یه سازمان مستقل حالا دریافت میکنه کسایی که از خط اخلاقی دنون استفاده میکنن. چرا این کارو کردید؟ برام جالبه. روی ناشناس بودنه بیشتر اگه میتونید توضیح بدین. میدونید چرا دغدغه‌ام چیه؟ چون حالا سامانه‌های سودزنی که حالا فکر کنم خط اخلاقی دنون هم یه نوع سامانه سودزنی اگه درست متوجه شده باشم وجود داره، ولی شکست میخوره خیلی جاها. این خواستم بگم شما چی کار کردید؟ یعنی مثلا اگر فردی بخواد توی شرکتش این رو راه اندازی کنه، حالا به این نکاتی مثل آموزش همکارا اشاره کردید، چطور جلوگیری کنه از اینکه این سامانه ها شکست بخوره؟ ببینید مسیرهای مختلفی برای ارائه گزارش وجود داره. اگر فرد بخواد میتونه به طور مستقیم با مدیرش صحبت بکنه. اگر تمایل نداشته باشه میتونه با معاونت منابع انسانی در مورد اون موضوع و اون گزارشی که میخواد بده صحبت بکنه. و اگر نخواد میتونه از طریق خط اخلاقی این کار انجام بده. خط اخلاقی دنون توسط خود گروه دنون راه اندازی شده برای اینکه یک شرکت مستقلی بهش رسیدگی بکنه و مطمئن باشه که از فرد گزارش دهنده داره حفاظت میشه. این خط برای این هستش که یا این مسیرها بهتره بگیم برای این هستش که به فرد این فرصت رو بده که به انتخاب خودش و با در نظر گرفتن شرایطش برای حفظ امنیتش و در واقع سطحی از اعتمادی که داره بتونه گزارشش رو اطلاع رسانی بکنه که مورد رسیدگی قرار بگیره. آموزش ها هم در همین راستا هستن که فرد با توجه به ماهیت موضوعی که اتفاق افتاده خودش تصمیم گیرنده باشه در نحوه گزارش دهی. مهم یه نکته است، در هر کدوم از این سامانه ها، در هر کدوم از این مسیرهایی که براش تعریف شده باید از فرد حفاظت بشه، گزارش دهنده و گزارشی که داده محرمانه تلقی بشه تا زمانی که رسیدگی و نتیجه گیری و صحت سنجی اتفاق افتاده باشه. خیلی خیلی نکته مهمیه. مرسی بابت توضیحتون. من میخوام یه دغدغه رو مطرح کنم. یکی از دغدغه‌هایی که به نظرم توی بحث آزار و تبعیض مطرحه این که خیلی افراد حالا مصداق‌هایی که شما زدید رو وقتی انجام میدن، رفتارهایی که گفتید رو انجام میدن، توجیهشون اینه که شوخیه یا اینکه منظور خاصی ندارن. این یک سر طیفه. از طرف دیگه هم یه سر طیف دیگه وجود داره که این سیاست‌ها اینقدر سختگیرانه باشه که حالا تو دیگه نتونی حتی خودت باشی سر کار و هر رفتاری که انجام بدی باعث یه تعبیری، سوء تعبیری در واقع بشه. و خود این سیاست‌ها من چیزی که از شما یاد گرفتم اینه که این سیاست هدفش اینه که یه محیط کار امن و محترمانه ایجاد کنه و شاید ترسی وجود داشته باشه که خب اگه این سوء استفاده از این نوع سیاست‌ها خودش باعث ناامنی در محیط کار بشه. خواستم بدون اول تصور من درست هست یا دارم اشتباه میکنم و اینکه چطور ما حالا این دو سر بد طیف نیفتیم. ببین این یک موضوع خیلی حساس و پیچیده هستش به خاطر اینکه هر فردی تجربه و احساس متفاوتی رو داره. طبیعیه که سلایق شخصی یا عدم سازگاری در بین افراد در محیط کار
وجود داشته باشه. اما اگر به شکل مکرر، تکرار شونده، هدفمند و با قصد آزار، اتفاق یا ناراحتی یا تحقیر ایجاد شده باشه، اون موقع است که در دسته‌بندی آزار قرار میگیره دیگه. برای مدیریت این مرز شرکت ها اومدن و یه سری کارا رو انجام دادن، مثل شفاف سازی و آموزش. یعنی اومدن به کارکنان و مدیرانشون آموزش دادن که چه رفتارهای قابل قبول و چه رفتارهای غیر قابل قبول. فرایند رسیدگی باید دقیق و بی‌طرفانه باشه، یعنی هر گزارشی که میاد فارغ از سوگیری که ممکنه وجود داشته باشه یا جانبداری که اتفاق افتاده باشه مورد بررسی قرار بگیره برای اینکه از سوگیری‌های آتی جلوگیری کنه. زیرساخت فرهنگی باید آماده شده باشه، یعنی فرهنگ سازمان باید تشویق کننده بازخورد مستقیم باشه، بازخورد محترمانه و شفاف بده و در این حال از رفتارهای نادرست حمایت نکنه. بازخورد باید فوری باشه، یعنی رفتارهای کوچیک یا شوخی‌های نامناسب بهتره در همون لحظه‌ای که اتفاق افتاده با احترام و ادب به فرد اطلاع داده بشه، تذکر داده بشه تا از تکرار اون جلوگیری بشه. این رویکرد میتونه سازمانی رو ایجاد بکنه که در اون افراد آزادی عمل داشته باشن، رفتار طبیعیشون رو داشته باشن و در این حال یک فضای محترمانه باشه. اما از طرف دیگه حقوق و احترام دیگران هم باید مورد محافظت قرار بگیره. اگر این شرایط رو ایجاد بکنه، سوء استفاده های احتمالی به حداقل خودش میرسه و افراد میتونن هر رفتار آزاردهنده‌ای رو چه کوچیک چه بزرگ گزارش بکنن، رسیدگی بشه، تذکر داده بشه یا اقدام متناسبش هم گرفته شده باشه. راستشو بخواین ایجاد یه محیط کاری صمیمانه باعث بالا رفتن سطح انرژی میشه، به همون اندازه‌ای که دستاوردهای ما در محیط کار بهمون حس خوب و انرژی خوب میده. یه محیط صمیمی با همکاران خوب و روابط سالمی هم که وجود داشته باشه میتونه این انرژی رو دوچندان کنه و عملکرد ما رو هم بهتر بکنه. من خودم شخصا یه سری از دوستایی که امروز دارم رو از دل شرکت‌هایی که توشون کار کردم در واقع دارم و باهاشون معاشرت میکنم. چیزی که خیلی مهمه این هستش که ممکنه یه دوستی رو سر کار داشته باشیم، روابط صمیمانه‌ای داشته باشیم، اما همچنان باید حواسمون به چارچوب‌های رفتاری و همکاری صمیمانه‌مون در قالب شرکتی کار میکنیم باشه. معاشرت‌های خیلی نزدیک و دوستانه‌مون هم که در بیرون از محیط کار سر جای خودش هست. چیزی که من اگه درست متوجه شده باشم اینه که ممکنه ما دوستانی سر کار داشته باشیم که حالا ولی فضای کاری رو حالا از این دوستی جدا کنیم. حالا شاید هم بیرون دوست داشته باشیم، روابط صمیمی هم داشته باشیم، ولی فضای کاری یه سری اقتضاعات داره که باید رعایت بشه. درست فهم متوجه شدم؟ دقیقاً چارچوب‌هایی که وجود دارن، چارچوب‌های رفتار حرفه‌ای رو حواسمون بهشون باشه و سعی کنیم رعایت کنیم، حتی اگر همکار ما دوست صمیمی ماست. یه نکته دیگه هم که من خیلی یاد گرفتم تو این اپیزود این بود که مصداق این که چیزی جزو حالا زیر مجموعه آزار و تبعیض قرار بگیره شدت و تکرار اون رفتاره. اینم خیلی نکته جالبی بود و حالا اگه درست متوجه شده باشم این که حالا صرفا این که یه آیین‌نامه و کانال ها داشته باشیم خیلی خوبه، ولی توی صحبت‌های شما بود که یه فرهنگ سازی هم باید اتفاق بیفته. حالا من امیدوارم این پادکست یه تلنگری باشه حالا افرادی که میشنون بعد این اپیزود رو که این موضوع آزار و اذیت در محیط کار رو جزو آموزش‌های رسمی سازمان شرکت‌های بیشتری بیارن. حالا من نمیدونم برداشتم درست بود از حرفای شما یا در نه؟ تایید صحبتت آرشام جان میخوام اینو بگم که گاهی اوقات ممکنه رفتارهایی از فرد سر بزنه که قصد و غرضی نداشته باشه یا ناآگاهانه اتفاق افتاده باشه. اینجا اونجاییه که باید به صورت محترمانه و در لحظه بازخورد داده بشه که از این رفتار اشتباه در واقع تکرار نشه. اونجا این مصداق آزار و تبعیض و این موارد رو پیدا میکنه که با سوء نیت به قصد تخریب، به قصد تحقیر و به حالت خصمانه تکرار شونده و با شدت اتفاق بیفته. دقیقاً درست متوجه شدی. یه چیز جالب دیگه که من از گفتگو با شما یاد گرفتم این که حالا خیلی از ماها ممکنه یه سری رفتارهای ناخودآگاهی داشته باشیم که ناخواسته مورد آزار و اذیت بقیه بشه و به نظرم باز هم راهش یادگیری، آموزش، فرهنگ سازی که شما گفتید و این چند تا نکته بود که خیلی برای من جالب بود. ممنون از توضیحاتی دادید، ممنون که
انرژی گذاشتید با ما راجع به این موضوع گفتگو کردید. برای ما خیلی ارزشمند بود. به آخرای پادکست رسیدیم. شما موضوعات مختلفی تو این اپیزود پوشش دادید. آیا دغدغه یا توصیه‌ای هست که من مطرح نکرده باشم تو این اپیزود و شما دوست داشته باشید بگید؟ به عبارت دیگه اگه بخوایم توصیه نهایی داشته باشیم برای کسایی که میخوان محیط امن‌تر و محترمانه تری بسازن، این توصیه چیه؟ اولین قدم برای ایجاد یک محیط کاری امن‌تر و محترمانه‌تر این هستش که بیایم و تعریف کنیم بایدها و نبایدهایی که در سازمان وجود دارن رو باید وجود داشته باشن و بپذیریم که هر کدوم از ما ممکنه اشتباه بکنیم. پس ضرورت داره که یاد بگیریم، تغییر بکنیم، شنوا باشیم، فیدبک بدیم و در مقابل آزار و اذیت و رفتارهایی از این دست سکوت نکنیم. رشد یک سازمان و ایجاد یک محیط کاری امن و فراگیر و محترمانه فقط با سیاست و آیین‌نامه اتفاق نمیفته. لازمش اینه که بلوغ فرهنگی وجود داشته باشه، آموزش مستمر باشه، فضای باز گفتگو ایجاد بشه، بازخورد داده بشه و فرهنگ احترام گذاشتن به دیگران تقویت بشه. این که بدونیم هر کدوم از ما در سازمان نقشی داریم و با احترام گذاشتن و شجاعت و گشودگی میتونیم کمک بکنیم فضای کاری امن و محترمانه ایجاد بکنیم که هم خودمون از کار کردن در محیط لذت ببریم و هم لذت کار کردن رو برای دیگر همکارانمون ایجاد کرده باشیم. تلاشی که از ابتدای گفتگومون داشتیم این بود که بیایم تعاریف آزار و اذیت و تبعیض رو و مصداق‌هایی که در اون اتفاق افتاده رو داشته باشیم. من خیلی کوتاه اگر اجازه بدی میخوام به ترتیب اشاره بکنم که مباحثی که با هم دیگه جلو بردیم در مورد چه موضوعاتی بود. ممنون میشم. بله، اگه بخوام جمع‌بندی داشته باشم از صحبتایی که از ابتدای گفتگومون داشتیم این هستش که آزار و اذیت و تبعیض مجموعه رفتارهایی هستن که یک محیط کاری ناامن و مخربی رو ایجاد میکنه که بر دیگران اثر منفی میذاره و نه تنها عملکرد فرد رو بلکه عملکرد سازمان رو هم میتونه تحت شعاع قرار بده. این آزار میتونه به صورت کلامی یا فیزیکی باشه یا به صورت دیجیتال و فرهنگی و نکته خیلی مهم که وجود داره، کلیدواژه اصلی این هستش که کی میتونیم تشخیص بدیم؟ اون موقعی که این رفتار تکرار شونده و با شدت اتفاق افتاده باشه. آزار جنسی، تهدیدهای روانی، تبعیض یا قلدری میتونه حتی در قالب شوخی یا رفتارهای خیلی کوچیک و ناچیز هم وجود داشته باشه، اما کلید مدیریتشون این هستش که با مدیران در موردش صحبت بکنیم، گفتگوی شفاف داشته باشیم، بازخورد بدیم و یک فرهنگ سالم رو تقویت کرده باشیم. گزارشدهی شفاف و امن میتونه از طریق کانال‌های ارتباطی متفاوتی اتفاق بیفته. میتونه از طریق خط اخلاقی به عنوان یک مسیر مستقل باشه که شأن فرد و همینطور محرمانگی و امنیت شغلی اون فرد رو هم در نظر گرفته باشه. در نهایت ایجاد یک محیط کار امن و محترمانه تنها با تعریف کردن یه سری سیاست‌ها و آیین‌نامه‌ها اتفاق نمیفته، بلکه اول از همه با خودآگاهی ما در مورد رفتارهامون با شفافیت و با دادن بازخورد صادقانه و شنیدن این بازخوردها میتونه محقق بشه، برای اینکه فضایی رو ایجاد بکنیم که در کار کردن و در اون هم خودمون لذت ببریم و بهترینمون رو ارائه بکنیم و هم محیط رو ایجاد بکنیم که همکارانمون هم از کار کردن در اون لذت ببرن. خیلی ممنون، واقعا ارزشمند بود وقت و انرژی که گذاشتید و امیدوارم حالا این صحبت‌ها و گفتگوی ما بازخورد مثبتی داشته باشه و یه تلنگری باشه که روی این موضوعات توجه بیشتری داشته باشن شرکت ایرانی. ممنون ازت. خیلی ممنونم از شما، موفق باشید.